الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون اوقات خوبی را آرزو میکنم. یکی از مخالفت ها، یکی از خطاهای رایجی که وجود دارد و امروز فراوان وجود دارد، تشابه پیدا کردن یا خود رو شبیه دیگران کردن هست. به این معنا ما مسلمانان دارای یک شخصیت و یک هویت خاصی هستیم. ما اسم اسلام رو وقتی بر خود گذاشته ایم، هم در ظاهر هم در باطن، هم در اعمال ظاهری هم در اعمال باطنی باید تابع دین خدا و قرآن و سنت باشیم. پیامبر در حدیثی فرمودند که من تشبه بقوم فهو منهم. یکی از این خطاهایی که امروز وجود داره که خیلی از مردان و خیلی از زنان مسلمان خودشون رو شبیه به شخصیت‌هایی در میارن که بر غیر دین اسلام هستند و این تشابهی که وجود دارد و امروز بسیار منتشر هست، بعضی از این انواع از تشابه ها مخصوصا در شکل ظاهری و اینکه ظاهر شکلشون رو رعایت میکنن یا تشبیه به اونها میکنن، خودشون رو مانند اونها در میارند. ابتداً این رو عرض کنم که هر تشابهی، یعنی یا هر تشبهی، تشابه با تشبه فرق دارد و اون اینکه هر چیزی که انسان خودش رو اگر شبیه به هر کسی کرد، دلیل بر این است که اون کس رو دوست داره، دلیل بر تعلق خاطر هست، دلیل بر اهمیت اون هست و یا اون رو بهتر میداند، یعنی به نوعی از انواع اون رو درست میداند، اون رو خوب میداند و اونی که خودش درش هست رو بد میداند. وقتی که یک مسلمانی ریشش رو میتراشد فقط به دلیل این که میبیند که اون غیر مسلمان این کار رو میکنه، یا سبیلاشو گنده میکنه چون میبینه به اون قیافه اون رو خیلی یعنی جذاب براش اون قیافه، یا اون شخصیت یا اون شیوه حرف زدن یا اون شیوه طرز تفکر براش جالبه، میخواد خودش رو شبیه اون کنه. امروز نگاه میکنید که کسانی که اهل فن و هنر هستن به قول خودشون، همه رو میبینی یک شکلی رو از خودشون درست میکنن. اونایی که اهل فلسفه و منطق هستن خودشون یک موهای ژولیده، ریشای دراز، سبیلای گنده و خودشون رو تشبیه به ادعی میکنن چون خود باخته و خود یعنی فریفته مظاهری شده اند و یک چیزی رو تعلق خاطر به یک شخصیتی دارن و فکر میکنن اون بهترینه، در حالی که مسلمان سعی میکنه خودش رو شبیه به پیامبر و یارانش کنه و وقتی که دستور میده خداوند یا پیامبر دستور میده علیه السلام که اعفوا اللحى و قصوا الشوارب، مسلمان اونی که تابع پیرو رسول الله علیه السلام هست و احادیث رو میشنوه، سعی میکنه که ریشش رو، مظاهرش رو، ظاهر خودش رو، محاسنش رو شبیه به مسلمانان کند، شبیه به اون چیزی بکند که پیامبر فرموده است. و در قدیم همه خودشون رو شبیه مسلمانان میکردن چون در میان مسلمانان علم بود، معرفت بود، دانش بود و پیشرفت بود، آداب بود، حقوق بود، آزادی بود، برابری بود، برادری بود، همه اینها بود، موفقیت وجود داشت. در نتیجه میدیدی که اون غیر مسلمان هم در لباس ظاهریش میبینی عمامه میگذاشت، ریش میگذاشت، عبای مثل علمای مسلمان میپوشید و همه این تشابه ها به علت تقدم و پیشرفت و تعلق خاطر به اونها بود. امروز برعکس شده، چون در میان مسلمانان جهل منتشر شده، چون مسلمانان از دین دور شده اند، میبینیم نخبه های مسلمان هم و امروز عوام مسلمان هم دارن خودشون رو شبیه به غیر مسلمان ها میکنند. علما خودشون رو شبیه دانشمندان غربی میکنند یا هر دانشمند دیگری چون اونها رو برتر میبینند. جوانان و عوام مردم دیگه خودشون رو شبیه هنرپیشه ها، شبیه اونایی که خلاصه در اهل رقص و هنر و فن و به عبارتهای دیگه هستند، شبیه به اونها میکنند و این گونه است. یا خودشون رو شبیه به ورزشکارا میکنند، جوانان به فوتبالیستا و بقیه شبیه تشبیه میکنند. علت چی هست؟ علت تعلق خاطر و اون که اون طرف رو دوست دارن و اون رو بهتر میدونن و اون رو برتر میدونن و خودشون رو چیزی رو
ندارند که بدن و اونها از اینها پیروی کنند. خب چرا ما به جایی نرسیم که دیگران از ما تقلید کنند؟ هر تقلیدی دلیل بر تعلق خاطر، دلیل بر دوست داشتن، دلیل بر بهتر دانستن هست. به همین خاطر پیامبر فرمود من تشبه بقوم فهو منهم. هر کسی که خودش رو شبیه یه ملتی بکنه از اونهاست، یعنی از جمله اونها به حساب میاد، مثل اونها باش تعامل خواهد شد. و اون کسی که داره خودش رو شبیه مثال عرض میکنم لنین و استالین میکنه در قیافه و شکلش، یعنی راهی و اعتقادی شبیه اعتقاد اونها رو پسندیده که اون شخصیت براش جذابه. و اما اونی که خودش رو شبیه به شخصیت‌های دیگری میکنه باز هم به خاطر پسندیدن اون هست. به خاطر همین یکی از منکرات رواج یافته این هست که به شکل خیلی زیادی تراشیدن ریز و بزرگ کردن سبیل ها هست. مخصوصا بزرگ کردن سبیل های گنده گذاشتن که میاد روی لب و روی همه رو میپوشونه، در حالی که پیامبر فرمود سبیلاتون رو کوتاه کنید و خودتون رو شبیه به، در روایتی فرمود شبیه یهود و نصارا نکنید خودتون رو، و در جای دیگه فرمود خودتون رو شبیه مجوس نکنید. چرا فرمود خودتون رو شبیه اونها نکنید؟ به خاطر اینکه شما یک هویت خاص خودتون رو داشته باشید، به دینتون احساس عزت کنید، بدونتون احساس اعتزاز و احساس برتری کنید. و اگر ضعفی وجود داره نه در دین ماست، در ماییم که نمیتونیم و نکردیم و تابع دین نشدیم و پیروی نکردیم. به خاطر همین تشابه یافتن به دیگران ممنوع هست. و همچنین در حدیث دیگری فرمود اعفوا اللحى و جزوا الشوارب و غیروا شیبکم ولا تشبهوا بالیهود و النصارى. فرمود که حدیث در روایت، این روایت رو امام احمد نقل کرده و حدیث صحیح هست که فرمود ریشاتون رو بذارید، سبیلاتون رو کوتاه کنید، موهای سفیدتون رو رنگ کنید و خودتون رو شبیه به یهود و نصارا نکنید. و این جزو عادات ظاهری هست. وقتی که انسان ظاهرش رو شبیه ملتی کرد، شبیه قومی کرد، سعی میکنه که اخلاق اونها رو هم بگیره و از اخلاق اونها هم پیروی کنه. این نیست که اگر ما سعی کنیم که مخصوصا امروز تراشیدن ریش تبدیل شده به یک چیزی که مردم اصلا به فکر یهود و نصارا نیستن اگر ریششون رو میتراشن. عموم مردم به شکل عادتی که این یکی از دیگری و کم کم، اما روز اولی که شروع شدن این گونه بوده که مردم خودشون رو تشبیه اونها کردن. و اما پیامبر فرمود شما یک هویت خاص خودتون رو داشته باشید و این گونه باشید که یهود چیکار میکردن؟ ریش میذاشتن، سبیل هم میذاشتن، همه اینها زیاد بود. پیامبر اومد گفت که سبیلتون رو کوتاه کنید که با اونها شبیه اونها نشید. و مجوس هم سبیلای گنده میذاشتن، ریشاشون رو میتراشیدن. پیامبر فرمود ریشاتون رو بذارید، سبیلاتون رو کوتاه کنید و شبیه اونها هم نشید. در این که انسان شخصیت خودش باشه، در این که انسان در بعضی چیزها تشابه پیدا کردن با دیگران اشکال نداره، در جاهایی که حقه، در جاهایی که درسته، نه در چیزهای ظاهری به درد نخوری که فقط مردم دنبال این هستن. ببینید امروز مردم ما چه چیزی رو از غرب میگیرن؟ آیا میرن علم و صنعت رو میگیرن؟ آیا عدالتی که در اسلام به اون توصیه شده و اونجا دارن عملی میکنن و اینجا وجود نداره رو میرن دنبالش بیان تطبیق کنن؟ رفاهیت رو از اونها تقلید میکنن؟ رشد و توسعه رو، آزادی رو از اونها میگیرن؟ نه، هیچ کدوم از اینها نیست. بلکه لاابالیگری رو از اونها میگیرن، بلکه فقط ظاهر رو از اونها میگیرن، فساد رو از اونها میگیرن، بی‌بندوباری رو از اونها میگیرن و خودشون رو شبیه کسایی از جامعه میکنن، جامعه غربی میکنند که در جامعه خود اونها مطرود هستند. میرن خودشون رو شبیه کسایی میکنن، اگه دیدن یک کسی اومد یک شلوار پاراپوره‌ای پوشید، اینها هم شلوارهای خودشون رو از همون شلوار جنس پاراپوره میپوشن و که از زانوش رو پاره میکنن، یا بالاتر رو یا پایینتر رو. حالا در زنا که قطعا حرامه، در مردا هم باز هم تشابه به غیر مسلمان کردن، اونم در این رذائل. اینه که یکی از خطاهای رایجه که
بدون توجه دارن مسلمانان رو رونق میدن. تاجر مسلمان میاد همون لباس رو تجارت میاره در میان مردم، با قیمت ارزونتری یا گرونتری در اختیار مردم قرار میده. الگوهایی رو در جامعه رها میکنند که مردم اون الگوها در بین مردم بیان و برن که رواج پیدا کنه. رسانه ها تبلیغات اون لباس ها رو میکنن و شخصیت هایی رو میارن که فقط هدف اصلی از این کار اینه که این لباس رو به نمایش بذارن. حالا بعضیا قصد تجارت، بعضی دیگه قصد تغییر فرهنگ و هویت یک ملت رو دارند، در حالی که اسلام توصیه به ستر کرده در اینجا میاد این گونه لباس رو رواج میده. روز به روز هم میبینید این داره رونق پیدا میکنه و این از جمله منکرات بسیار بدی است که غیر از این که ستر عورت نمیکنه و ممنوعه، باز هم درش تشابه به غیر مسلمان وجود داره که شرعاً چنین چیزی جایز نیست و باید انسان مسلمان خودش رو شبیه به کسی نکنه و داره هویت خودش باشه. پیامبر فرمود لباستون باید ساتر باشه و ظاهر شکلتون هم باید اختصاص به خودتون داشته باشه. امروز چقدر میبینید در بازار، در کوچه، در بازار، در خیابون و فروشگاه هایی که پر از این گونه لباس هایی است که شلوارهایی که به شکل و ریخت شلوارهای کهنه در اومده و این گونه طراحی شده که مردم اون رو بپوشن و میپوشن و میخرن و پول میدن بابت اینها و از این جهت هم دارن فعالیت میکنن. چقدر از اموال مسلمانان، تاجر مسلمانی که پول میده و میاره این چیز رو منتشر میکنه در میان مردم، هم مالت حرامه، هم مرتکب این تغییر فرهنگی شدی که گناه بزرگی رو ایجاد کردی و اون همینه که باعث شدی جوان مسلمان خودش شبیه اون کنه. اون تلویزیونی که داره تبلیغات چنین لباسهایی رو میده، تبلیغات چنین پوشش‌هایی رو میده، تبلیغات چنین الگوهایی رو میده، باز هم مرتکب گناه بزرگتری شده. باید برای جوان مسلمان الگوی درستی رو به جامعه نشون بدیم. باید به اونها یاد بدیم که اهل چه علم و فنی باید باشند. اون کشورهایی که پیشرفت کردن، آیا به خاطر این شلوارهای پاره‌شون هست که پیشرفت کردن؟ آیا پیشرفته اونها به خاطر تلاش و کوشش نیست؟ به خاطر ارزشمند بودن کار در نزد اونها نیست؟ به خاطر این نیست که آزادی دارند؟ به خاطر این نیست که ارزش داره کارشون؟ به خاطر این نیست که علم بهش بها داده شده؟ یا به خاطر اینه که مشروب الکلی میخورن؟ یا به خاطر اینه که حجاب ندارن؟ یا به خاطر اینه که اون شلوارهایی رو میپوشن که اون گونه هست یا اون پیراهنهایی رو میپوشن که اون گونه هست؟ کدومی که از اینها باعث پیشرفت اونها شده؟ قطعاً علم باعث پیشرفتشون شده، تلاش و کوشش باعث پیشرفتشون شده. پس چرا ما از اونها این بخش رو نگیریم که سبب پیشرفت ملت هست؟ در میان ملت اونها خودشون چند درصد از مردم اون گونه لباس ها رو میپوشند و اونهایی که دارن این گونه لباس هایی رو میپوشند چه جایگاهی رو در جامعه خودشون دارن؟ آیا در جامعه خودشون اونها تولید کننده ها هستند؟ آیا اونها دانشمندانند؟ آیا اونها سیاستمدارا هستند؟ کدوم از اینها دارن این گونه لباس ها رو میپوشن یا اون گونه شکل ها رو برای خودشون درست میکنن؟ پس بدانید اونی که داره در کشورهای ما، در سرزمین ما، در سرزمینهای اسلامی داره رواج پیدا میکنه و منتشر میشه و تبلیغات براش میشه، رذائل هست. اما چیزای خوب رو بعد از اونها بگیریم متاسفانه نمیگیرند. و از همه اینها گرفته عادات بدتر دیگه ای وجود داره. اونها هر روز یه چیزی رو احداث کنن ما هم دنبالشون را بیفتیم. یه روز میذارن این روز بوسه هست، یه روز رو میذارن این روز فلانه، این روز دوستیه، اون روز نمیدونم، هر روز یه اسمی میذارن و مسلمانان خودشون رو مقلد اونها کردن و در همه چی دارن از اونها تقلید میکنن. چرا؟ چون اونها دست بالاتر دارن، چون اونها با علم خودشون رو به اونجا رسوندن، با قدرت خودشون رو به اونجا رسوندن. خداوند 1400 سال پیش به ما گفت که و اعدوا لهم ما استطعتم من قوه، خودتون رو آماده کنید برای اونها، در مقابل اونها از هر چه که توان دارید در قوت خودتون رو قوی کنید. قوی باشید در علم، قوی باشید در ایمان، قوی باشید در تکنولوژی، قوی باشید در همه امور، در اقتصادتون، در سیاستتون، در امور مختلف دنیاتون. قوی باشید که دنبال رو دیگران در
عاداتتون، در فرهنگتون، در امور مختلف زندگیتون تقلید کننده اونها نباشید. علم تکنولوژی رو از اونها بگیرید، بهش اضافه کنید، اقتصاد رو از اونها بگیرید، هر چه از خوبی هست از اونها بگیرید. اما اینکه میایید در میان جامعه خودت امروز برید ببینید چقدر تبلیغات وجود داره برای اون گونه لباس ها، چقدر تبلیغات وجود داره برای عادات و تقالیدی که مال اونهاست، چقدر تبلیغات میشه برای فرهنگی که فرهنگ اونهاست، و در مقابل هر روز چه تعداد از تقلید و عادات و فرهنگ خود ما مسلمانان رو زیر پا میذاریم و گاهن هم به اسم تقلید آبا و اجداد دروغهایی رو تحویل جامعه میدن که مردم رو به قول خودشون برگردونن به اون گذشته‌ای که وجود داشته، در حالی که اصلا این گونه نیست، در حالی که نمیخوان مردم به گذشتهشون برگردن، بلکه میخوان مردم رو بیشتر از راه به در کنن و بیشتر مردم دنبال چیزهای راه بیفتن که اصلا به در نمیخورن. اگر کسی با قصد شباهت ایجاد کردن برای خودش از قوم دیگری تشابه بگیرد، یقینا شامل اون حدیثی خواهد شد پیامبر فرمود من تشبه به قوم فهو منهم، و خودش از اونهاست که داره از اونها پیروی میکنه. و باید بدون خداوند فرمود من یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منه، هر کسی که دینی غیر از اسلام رو بگیره از اون پذیرفته نیست، خدا ازش نمیپذیره، قبول نمیکنه ازش خداوند. یا در آیه دیگر فرمود اف حکم الجاهلیت یبغون، آیا حکم جاهلیت رو میخواید؟ و من احسن من الله حکما لقوم یوقنون، چه کسی از خدا حکمش و قانونش بهتر هست برای کسانی که این گفته، برای کسانی که یقین دارن. اگه به یقین بریم نگاه کنیم سعادت و خوشبختی انسان در قانون خداونده، ولی ماها به عنوان مسلمان قانون خدا رو رها کردیم، رفتیم اینقدر خرافات دیگر رو آوردیم در کنار این قانون خدا گذاشتیم و به اسم دین تحویل مردم دادیم که اصل دین رو مردم فراموش کردن، پرداختن به جزئیاتی که مرتبط به دین نیست. تا برنامه دیگر همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.